سلام، من سینا ولی‌الله هستم و با یکی دیگه از مجموعه برنامه‌های چند شنبه از MBC پرژیا در خدمت شما مردم ایران هستم. شما مردم غیور فهیم همیشه در صحنه انقلابی آگاه قبل از انتخابات که بعد از انتخابات میشید مردم قدرنشناس نمک به حروم. من بارها گفتم ما مردم ایران ما غالبا نمک به حروم. چرا؟ چون دیگه آدم حسابتون نمیکنن و پای منبرتون نمیشینن و تلویزیونتون رو نمیبینن و توی انتخاباتتون شرکت نمیکنن و تن به قوانین قرون وسطاییتون نمیدن؟ خب این دلیلش نمک به حروم بودن اونا نیست که، علتش تخم حروم بودن شماهاست. اینا اصلا فکر نمیکنه این مملکت چجوری نگه داشته. کی گفته؟ ما همه میدونیم شما مملکت رو چجوری نگه داشتین. اقتصاد و صنعت شو با سلام و صلوات، قدرت و پولش با چنگ و دندون. خدا نگه داشتم به دست کی؟ ولی به دست هر خر دیگه ای داده بود. خر به معنی واقعی یا همونا که از قبرس میارن. الان بعد 45 سال دلار نهایتاً 6000 تومان قیمت داشت، نه 60000 تومان. امنیت برای شما بود که وقتی میخوای تعطیل میشه راه بیفتی از این سر ایران بری به اون سر ایران در امن و امان، کسی بهت کاری نداره. کجای دنیا؟ از آذربایجان به جنوب امن و امان؟ والا با هواپیما بری که ممکنه موشک بخوری، با پراید بری که ممکنه ترمزت نگیره، با اتوبوس که ممکنه چپ کنی، با قطار بری که ممکنه از ریل خارج بشه. مگه یکی مغز خر خورده باشه پاشه پیاده از اون سر کشور راه بیفته بره جنوب؟ در اون صورت شاید در امن و امان برسه مقصد، اونم تازه اگر تو راه به گشت ارشاد نخوره. خب میدونین حجاب یه امر فطریه، چون حیا یه امر فطریه. ای کاش عقل و شعور و شخصیت و شرف و انسانیت هم یه امر فطری بود که یه عده سرشون رو کمتر بکنن تو مردم. کلا انسان‌ها ولا انسان‌های نخستین وقتی که تو مطالعات تاریخی انسان شناسی نگاه می‌کنی، این شد یه حرف درست و منطقی. خیلی خوبه که واسه توجیه اعتقادات و عقایدتون نگفتید تو آمریکا و اروپا و کشورهای پیشرفته هم حجاب هست و به جاش به ناندرتال‌های ما قبل تاریخ استناد کردید. دمت گرم. من دیگه چیزی واسه اضافه کردم به این موضوع ندارم. یکی از تمایزات انسان نسبت به حیوانات پوشش بوده. واقعا هم همینطوره. مثلا من الان میخواستم یه لحظه لخت تو رو تصور کنم، دیدم نیازی نیست. هر کی 10 دقیقه بشینه پای حرفات کاملا متوجه میشه تفاوتی که تو با گاوداری همین کچلواریه که تنته. این پوشش برای انسان ها صرفا برای محافظت از گرما و سرما نبوده. اطلاعاتش به قدری از فلسفه پوشش انسان‌های اولیه دقیقه که انگار داره در مورد اقوام درجه 1 حرف میزنه. یعنی با خود اونا صحبت کنیم میگن ما همینجوری یه چیزی میپوشیدیم ما مون رو نیش نزنه، ولی ایشون میدونه که نه، واسه رعایت عفاف و حجاب بوده. بزرگترین نگرانی که برای حضرت آدم پیش اومد وقتی که به شجره منحی نزدیک شدیم بود که لباساش ریخت. سعی کرد با برگ‌هایی که تو بهش بود خودش رو بپوشونه. اون موقع رو نمیدونم، ولی الان هر کی دیگه هم به جای حضرت آدم بود برگاش میریخت وقتی میدید یکی داره با این جزئیات در مورد 200-300 هزار سال قبل حرف میزنه. ضربه بزرگی به ترکیه زد آتاتورک. الان متوسط هر مردی با 15 زن شریک جنسی. بچه خودتون کنترل کنید. واقعیت نداره. والا این آمار معنیش این نیست هر مرد همزمان با 15 نفره. یعنی مثلا تو تمام 45 سال عمرش با 15 نفر بوده. دوما این که کلا یه نظرسنجی درپیته که اعتبارش در حد همون نظرسنجی صدا و سیمای شماست که نه دولت ترکیه نه مرکز آمارشون بلکه یه شرکت تولید کاندوم انجام داده. شرکتی که کاش بابای تو هم از محصولاتش استفاده میکرد. متوسط بود که من بهتون گفتم و یعنی توی متوسط یعنی ممکنه بعضی
50 تا شریک جنسی داشته باشن، بعضی 5 تا شریک جنسی داشتن، متوسطش شده 15 تا شریک جنسی. 50 تا؟ یعنی فیلم پورنو با سریال‌های ترکیه‌ای و شب نشینی‌های حوزه علمی هم ترکیب کنی نتیجه نمیشه. ترکیه اگه توش از این خبرها بود که الان شماها رو به آنتالیا نماز می‌خوندین. ترکیه یک کشور مسلمان، یک کشوری که اینقدر مساجد قوی داره، مساجد زیبایی داره. بله، ولی خب در کنارش بارها و دیسکوها و نایت کلاب‌ها و عرق فروشی‌هایی هم داره که گویا از مساجدشون خیلی قوی‌تر و زیباترن. تو اغلب این کشورها جمعیت زیادی از افراد هستن که به تعبیر حرامزاده هستن و اعلام میکنن که مثلا 50%، 60%، 70% فرزندان ما حرامزاده هستن. ولی متاسفانه از درصد حرامزاده ها در ایران خیلی آمار دقیقی در دست نیست، چون کسی تا حالا نرفته دونه دونه تعداد مزدورای ارزشی رو بشماره. نیست گونه های مختلفی دارن، شناساییشون یکم سخته. تمام دوربین های فروشگاه ها، ادارجات، همه این دوربین ها لینک به اصطلاح فراجا میشه. حالا مشغول کارین، پس بی زحمت اون دوربینای دفاتر امامان جمعه رو هم به فراجا وصل کنید دیگه، کسی امضاشون رو یواشکی جعل نکنه زمین بزنه به نامشون. حتما باید با سامانه های دیگه چک بشه، به خصوص با هوش مصنوعی. تا الان هوش مصنوعی کلا 2 تا کاربرد داشته تو کشور ما، یکی واسه انداختن صدای هایده رو آهنگای عباس قادری، یکی هم الان واسه تبدیل دوربینای مداربسته به فاتی کماندوهای مداربسته. شورای ملی راهبری هوش مصنوعی ایجاد می شود. به خدا هوش مصنوعی اگه میدونست قراره یه روز ازش واسه اجرای قوانین قرون وسطایی استفاده بشه، همون اول که کشفش کردن خودشو میزد به خریت. بعضیا فکر میکنن هوش مصنوعی فقط یک ظرفیت یک انسانه. هوش مصنوعی تراکم مجموعه هوش‌های انسانی هستش. عجب. بله. ترسناکترین قسمت ظهور هوش مصنوعی از بین رفتن شغل‌ها یا انقراض نسل بشر نیست، بلکه این آشنایی مغز خر طبیعی آخوند با هوش مصنوعیه که میتونه فاجعه آفرین بشه. بسیاری از آرزوهای ما برای فضای اجتماعی رو میتونه برآورده بکنه. آرزو چی هست حالا؟ حسینی شدن کاخ سفید آمریکا یا زیارتگاه شدن ماتحت سفید با جناح؟ هرچی هست فقط دعا کن هوش مصنوعی آرزوی مردم عادی رو نتونه برآورده کنه که اون موقع دیگه یه تیر چراغ برق خالی هم پیدا نمیشه تو مملکت. 90% جامعه ما رعایت حجاب خوب میکنن. 10% که ما پدیده بی‌حجابی یا بدپوششی داریم. پس شما 100% احمقید که واسه کنترل 10% 2000% پلیس و لباس شخصی و مزدور و دوربین و ون ریختین تو خیابون. مسئله یه حجاب پیشنهاد خود امام بود و اگر امام اون موقع این کارو نکرده بود اول انقلاب، خیلی از پیشرفتایی که الان زنان ما پیدا کردند و پیدا نمیشد. کدوم پیشرفت رو میگی؟ پیشرفت در خوانندگی نکردن یا پیشرفت در ورزشگاه نرفتن و قضاوت نکردن و بی اجازه شوهر از کشور بیرون نرفتن؟ در واقع حجاب باعث شد که یه ایمنی اجتماعی برای زن ایجاد شد برای رشد علمی زنان. بیشترین رشد علمی رو هم جمیله جون زن پرپکان کرد که اگر انقلاب نشده بود الان به جای هیئت علمی دانشگاه نهایتا میتونست تو آشپزخونه مسجد محلشون چایی دم کنه. الان میفهمم چرا فامیلی این بابا بانکی پوره. بانک اطلاعات شنیدین؟ این بانک شعره. همه قبول دارن که جامعه قبل از این انقلاب اکثریت خانم ها بی سواد بودن. الان اکثریت خانم ها تحصیلات دانشگاهی دارن. بله قبول داریم. جامعه قبل انقلاب اکثرا بی سواد بودن. اصلا اگه سواد داشتن که خودشون با دست خودشون اون بلا رو سر خودشون نمی آوردن. فقط یه تفاوت الان با اون موقع اینه که قبل انقلاب با سوادا به بی سوادا حکومت می‌کردن، ولی الان مملکت پر از دکتر و مهندس افتاده دست 6 کلاسه ها. بالاخره زن یه موجودیه که میخواد اظهار بشه. آره اتفاقا پشت صحنه با چند تا از همکارای خانم صحبت می‌کردم. آخرین اظهارشون این بود که بهت بگم لطفاً از جانب زنا گو نخور. یه پدری که ممکنه فرزندشو جای لازم باشه تذکر محکمی هم به فرزندش بده. گوشه فرزندش هم ممکنه در یه شرایطی مجبور فشار بده، درست؟ ولی فرزندشه، جگر گوششه.
بله، ولی پدر معتاد مفنگی علاف بیکار خلافکار دزدی که علنگوهای زنش و وسیله‌های خونه رو میفروشه خرج تریاکش جور بشه غلط میکنه گوش کسی رو بکشه؟ مشت آرمی ببینه فوق حجاب این 30-40 ساله، ولی از سیسمونیه بچه هامون گرفته تا کتاب داستانشون تا اسباب بازیشون بی حجابی رو به اونها منتقل میکرد. سیسمونی رو راست میگه. واقعا در زمینه سیسمونی کمکاری کردیم. اگه نکرده بودین که دختر رئیس مجلس مملکت مجبور نمیشد واسه 4 تا پستونک و جغجغه بکوبه تا استانبول بره. کتابای درسی، اصلاح کتابای درسی باید بره به سمت سبک زندگی. باز یاد کتابای درسی افتادین؟ من که میدونم شما تا اون کبرای بدبخت درس رو ول نکنه بره ازدواج کنه و کوکب خانم تا توی 80 سالگی یه سه قلون نزاد و گشت ارشاد دهقان فداکار رو به علت پوشش نامتعارف نگیره و اون پتروس هم انگشتش رو به جای سوراخ سد نکنه تو باجناقش، بی خیال کتابای درسی نمیشی که نمیشی. این سالها چند تا فیلم سینمایی، چند تا سریال برای حجاب ساختیم. چقدر الگوهای حجاب رو تو کشور کار کرد. من پیشاپیش چند تا اسم خوب واسه فیلم و سریالایی که قراره بسازید بدم. مثلا در پناه گشت، جواهری در ون، جدایی چرخنده از چادر و مغزهای کوچک ارزشی. فقط خواهش میکنم در کنار فیلم و سریال حتما انیمیشن سازی رو هم ادامه بدید. استاد یه صفحه سفید گذاشت جلوم و گفت بنویس. بعد استاد یه کاغذ سیاه بهم داد و گفت دوباره بنویس. گفتم استاد نمیشه رو برگه سیاه چیزی نوشت. استاد بهم گفت حجاب بهترین راه رسیدن به آرامش درونی برای یه خانومه. چی شد الان؟ نه واقعا چی شد؟ رو کاغذ سفید میشه با مداد سیاه نوشت ولی روی کاغذ سیاه نمیشه، پس خواهرم حجابت؟ پایان باز شنیده بودیم ولی پایانش باز نبود، پاره پوره بود. غریزه منطق و تعهد نمیشناسه. چقدر زندگی ها بوده که با یک نگاه آلوده به باد فنا رفته. کی این انیمیشن های قشنگ رو ساخته؟ تکلیفتون رو با خودتون مشخص کنید حداقل. الان این موجود شلکمر دائم التحریکی که نمیتونه جلوی غریزش رو بگیره با اورانگوتان چه فرقی داره که شما بهش میگین اشرف مخلوقات هست؟ اونا هم پای شکم و زیر شکم بیاد وسط منطق و تعهد نمیفهمن. تازه اونا حداقل به باجناق خودشون نظر ندارن. من چادر سرم میکنم تو اگر یه روزی همسر تو به تکلیفش عمل نکرد به دل سرد نشه و زندگی تو به هم نریزه. عجب. واقعا که شما هنرمندان ارزشی فقط اون اول انیمیشن رو خیلی خوب تولید میکنید. سکوت کرده بود. گفتم حق من این نیست که زنای جامعه‌ام با موهای رنگ کرده و پریشون و 100 جور جراحی زیبایی چشمای همسر منو دنبال خودشون بکشونن. ولی به نظر من اگر این تذکرات رو به جای دخترای غریبه بری به شوهر خواهر خودت بدی تاثیرش تو زندگیت خیلی بیشتره ها. اون نقش بیشتری در انحراف شوهرت میتونه داشته باشه. خانوم پسر خودش به من گیر داده، من که دنبالش نیفتادم. پسر منم مقصره، ولی شما هم با اشتباهات و با این سر و وضعی که برای خودت درست کردی پسر منو از راه به در کردی. دیگه می‌خواستی چیکار کنی ها؟ خانوم لباس پوشیدن من به خودم ربط داره. پسرش دختربازی کرده بعد پاشته رفته مدرسه دختره. یعنی اگه سیگاری شده بودم به جای اینکه یقه بچه خودش رو بگیره احتمالاً میرفت تو دفتر رئیس کارخونه وینستون. این خانم مدعی هستن شما با همسرشون رابطه دارین و با اعمالتون در حال به هم ریختن زندگی مشترکشون هستین. آقای قاضی، شوهر خودش شروع کرد. من که نمیتونم هر طور که شما میخوای رفتار کنم و لباس بپوشم که مبادا آقای شوهر شما هوایی بشه. دقت کردین تو داستانه اینا مردا چقدر خوش میگذره بهشون؟ تو جوونیش که دختر بازی میکرد ننش مدافعش بود، الان که گنده شده زن بازی میکنه زنش پاچه بقیه رو میگیره. همه کثافتکاری‌ها رو اونا میکنن آخرش هم هیچی به هیچی. نه به هم نمیان، باید یه فکری براش بکنم. خب اینم آموزش تبدیل عروسک باربی به باربی السادات ذبیح‌پور. شما به عنوان صاحب تفکر لیبرالی بخوای فیلم بسازی، باربی در میاد. باربی یک ایده تربیتی کاملا استبدادیه. بعد شما واسه مقابله با باربی استبدادی این دارا و سارای استفراغی رو درست کردین؟
انگار بخوای یه نفر رو با وسوسه تیبا 2 هاچبک از خرید بنز منصرف کنی. مخالف تا وقتی که برای تو مزاحمت ایجاد نکنه باید کنارش همزیستی داشته باشی، اما وقتی مزاحمت برای تو ایجاد کرد تو باید تقابل بکنی. جریان مسئله همین کشف حجاب وقتی داره از چارچوب‌های قانون تخطی میکنه، یعنی داره برای تو مزاحمت ایجاد میکنه و تو هم باید حق مقابله و دفاع از خودت رو داشته باشی. بعد این بی‌حجابی موقع انتخابات و راهپیمایی مزاحمت ایجاد نمیکنه؟ یا اون کله گنده شما که وارد ما تحت مردم شده آزاردهنده نیست؟ حالا درسته شما اون داخل جاتون راحته و خورد و خوراکتون جوره، ولی صاحبش ممکنه اذیت شه ها. دانشگاه هاروارد یه دانشگاه آمریکایی، 100% آمریکایی، حتی برای دگمه لباس شما قانون هست، مقررات انضباطی هست. پس کاش شما هم از دانشگاه هاروارد الگو بگیرید و واسه دکمه شلوار مسئولین عالی رتبه نظام یه قانونی چیزی بذارید که همه جا بازش نکنن که هفته یه دونه فیلم ازشون بیاد بیرون. چون شما اگه یه قانون واسه زیپ شلوار خودتون بذارید که جلوی بی جنبگی و شل کمریتون رو بگیره، دیگه لازم نیست کسی نگران دکمه لباسش باشه. شما فکر می‌کنید در مثلا دانشگاه آمریکا اجازه میدن کسی اوریان وارد بشه؟ اصلا گیریم که بذارن. والا بلا به پیر به پیغمبر اگر اجازه بدن هم کسی لختی پا نمیشه بره دانشگاه. اونجا هاروارده، دانشگاه امام صادق که نیست که یه مش آلت سرگردان با سهمیه قبول شد. دانشگاه یوآفتی در تورنتو کانادا. برای آزادی فلسطین از دست سیستم صهیونیستی و نوچه‌های آمریکا مثل خوده. باز دم اون آخوندایی که واسه اعزام به فلسطین رفته بودن جلو در پروازهای داخلی فرودگاه مهرآباد گرم. اونا نهایتا به جای غزه ممکن بود سر از کیش در بیارن. تو رفتی شمال قاره آمریکا از اونجا فلسطین رو نجات بدی؟ تو الان نظر موقعیت جغرافیایی به نصف النهار مبدا نزدیکتری تا محور مقاومت. اینجا طرفداران جنبش زن زندگی آزادی به این زن به خاطر حمایتش از فلسطین حمله کردند. این که حمله نیست اسمش. این آبجیمون باید پاشه با همین حجاب بیاد یه سر ایران تا طعم حمله با سطل ماست و اسید و تفنگ ساچمه‌ای و باتومو بچشه. البته اون موقع دیگه قبل از آزاد کردن فلسطین باید اول یکی پیدا میشد خود اینو از بازداشتگاه آزاد کنه. علاوه بر اینکه دانشجویان در دانشگاه‌ها دارن به شکل بسیار شدیدی و خشونت‌آمیزی سرکوب میشن، نکته جالب اینه با اساتید هم داره همین برخورد میشه. حالا هر برخوردی هم بشه طرف فردا سر و مر و گنده برمیگرده سر کلاسش. تو نگران کشور خودت باش که با دیپلم بری توی اوینش با دکترا میای بیرون. رئیس علوم پزشکی جهرم اومده پیام تسلیت داده واسه این پزشکی که به خاطر خوردن مشروب فوت شده. خب خبر مرگ یه پزشک واقعا اتفاق ناراحت کننده ایه، اما از اون ناراحت کننده تر و تسلیت دارتر زنده بودن موجوداتی مثل توه. بعد اصلا اون یکی‌ها چی؟ اون پزشکای دیگه که الان مشروب اینجوری خوردن اینا خوبشن برمیگردن سر کار؟ یعنی پروانه طبابتشون و اینا سر جاش برمیگردن سر کار، اینا دوباره قرار مردم رو درمون کنن؟ به تو چه هستن؟ تو اسکل نظام مقدسی یا نظام پزشکی؟ چرا برنگردن سر کار؟ مطمئن باش هیچ آدم عاقلی مثل تو مجری گوخور، حکیم شاش شترخور رو ترجیح نمیده به پزشک عرقخور. اصلا حکم خدا، حد، اینا کشک دیگه. آقا مشروب خوره که دیگه حد زدن که. آقا حکم خدا رو جاری کنید. ولی قوه قضاییه شانس آورده که گو خوردن مثل مشروب خوردن حد نداره ها. وگرنه باید یه نفر رو 24 ساعته استخدام میکرد شبانه روز تو رو شلاق بزنن. شورای عالی اجتماعی با هدف بررسی آسیب‌های اجتماعی با حضور رئیس جمهور تشکیل جلسه داد. نگاه کنیم ببینیم چه کار باید بکنیم، یعنی نسبت ما با آسیب‌های اجتماعی چیه؟ نسبتت با آسیب‌های اجتماعی یعنی نسبتت با فقر و بیکاری و اعتیاد و فحشا؟ خب اون که مشخصه نسبتتون، نگیم باباشونی ولی اقوام درجه یکشون حتما هستی. رئیس جمهور دو طرح نماد یعنی نظام مراقبت اجتماعی دانش آموزان و سراج سلامت روانی اجتماعی را از جمله طرح‌های مؤثر در زمینه پیشگیری از آسیب‌های اجتماعی برشمرد. عالیه. ولی به نظرم در کنار طرح نماد یه طرح بماد مخفف با جناح‌بازی مردان ارزشی دولت و در کنار سراج هم یه طرح سراخ یعنی سوادآموزی به رئیس جمهور ابله خر هم راه بندازیم بد نیست. رئیس شورای اطلاع رسانی از تولید فیلم و سریال درباره خدمات دولت رئیسی خبر داد. چه فکر خوبی.
از این دولت هر فیلمی بسازن تو همون هفته اول میتونه رکورد فروش فسیل و هتل و نهنگ عنبر رو بشکنه و تبدیل به پرفروشترین فیلم کمدی تاریخ جهان بشه. اسمش هم بذارن به وقت نهار. نه بذارن کره خر وارد میشه. نه وایسا. دیشب با جناقتو دیدم ابرام؟ نه اونم خوب نیست. آها یافتم. جهان با من برین. این اسم خدمات دولت رو کاملا نشون میده. رسوایی قرارداد محرمانه 2 میلیارد دلاری با چین، قرارداد پر ابهام شهرداری تهران با چینی ها برای خرید اتوبوس های برقی، رئیس پیشین بسیج دانشجویی را دچار چالشی بزرگ کرده. اتوبوس برقی به چه دردتون میخوره وقتی یه ما دیگه تابستون میخواین صبح تا شب تو تلویزیون بابا برقی رو بیارین مردم رو قسم آیا بده که سر جدتون لامپا رو خاموش کنین برق نداریم. بازوی مالی شهرداری تهران در این قرارداد بانک شهر است. مدیر عامل این بانک داماد محسن رضایی، برادر عروس قالیباف رئیس مجلس و برادر داماد عبدالرضا رحمانی فضلی وزیر کشور دولت روحانی است. مملکت شده این رستوران‌های قدیمی، یه لوژ خانوادگی زدن، سفره انداختن توش، همه فک و فامیل مشغول بخورن. این داماد اونه، اون عموی اونه، این عروس اینه، این ننه ایناست، باباشون هم که همه از دم اشتراکی. قیمت حبوبات و شکر تعدیل می شود. انشالله قیمت حبوبات هم اصلاح میشه. قیمت حبوبات قرار اصلاح بشه. چه جوری؟ لابد قراره 2 روز دیگه یه بدبختی رو که 4 تا گونی لوبیا گوشه انباری خونش داره رو بگیریم به عنوان سلطان نفق اعدامش کنید دیگه. شما قاتلا مگه راه دیگه هم برای اصلاح بلدین؟ سخنگوی قوه قضاییه همچنین از تبدیل حکم اعدام بابک زنجانی به 20 سال حبس پس از ردمان و تخفیف مجازات خبر داد. این فرق تاراج و توماجه. یکی پول مردم رو به تاراج ببره اعدامش میشه حبس، یکی حرف مردم رو میزنه حبسش تبدیل میشه به اعدام. ای توف به اون طعم شیرین عدالتتون. آمریکا کمپ دانشجویان معترض. فری پاکستان، فری هوایی، فری جزایر قناری. آخ جون کمپینگ، من همیشه عاشق کمپینگم. دانشجویان معترض هر چه زودتر محوطه رو خالی کنید. ای بابا دوباره آلاخون شدیم. باید یک کمپ دیگه پیدا کنیم. دانشجوها رو نزنید آقای بایدن. چرا باهاشون برخورد میکنید؟ نگاه کنین آقا چه مرد مهربونیه. من تو اخبار شنیدم جمهوری اسلامی به دانشجوهای معترض آمریکایی پذیرش میده. بهتره بریم اونجا. چی؟ ثبت اشغال نظام آتیش میزنی؟ اعدامت که کردیم میفهمی نباید به مقدسات نظام تعرض کنی. به شرافت دالتونیم قسم نیروی انتظامی با اقتدار مقابل بی‌عفتی و هنجار شکنی میستد. انسان باید ساده زیست باشد. خجالت نمیکشی بی حیا؟ این چه وضع لباس پوشیدنه؟ همین یه تیکه پارچه هم تنت نمیکردی؟ ای وای شما که همه جا هستید. بله پس چی؟ اینجا برای ما بچه دالتونات. اگه مشکل داری جمع کن برو. اوکی ببخشید من برمیگردم. صبر کن ببینم کجا میخوایم برگردی جاسوس آمریکایی. فکر کنم کیسه آبم از ترس پاره شد. خوب گوش کنید، اگه میخواید شهروندتون رو زنده ببینید باید برادرای مظلوم ما رو آزاد کنید. وقتی برگشتم حتما برای همه تعریف میکنم چه آدمای مهربونی بودن. آمریکا تنگ رنگ کن خون جوانان ما میشه از سنگ کن. چیز میزا چیز میزا